سلام به یوتیوب پلاسی های عزیز، امروز هم با یک خبر داغ و جنجالی دیگه در خدمت شما هستیم. به تازگی امیر تتلو پستی متفاوت رو منتشر کرد که در اون از تمایل زیادش برای بازگشت به ایران صحبت کرده. البته تو سالهای گذشته هم از اینجور حواشی در مورد تتلو و ملاقاتهای جنجالیش در کشور درست شده بود، ولی با رفتن سحر قریشی به ترکیه و ازدواجش با امیر تتلو، بازیگران و سلبریتی های دیگه هم تصمیم به دخالت در این موضوع گرفتن. امیر تتلو در این پست علاقه خودش به اشتغال زایی در ایران و کسب درآمد برای مملکتش رو بیان میکنه و میگه با نیومدنش به ایران هزینه های هنگفتی رو باید پرداخت کنه تا بتونه خوانندگیش رو ادامه بده، اما با این وجود اصرار به کار در فضای موسیقیایی رو داره. امیر تتلو نوشت: من احتیاج دارم به اینکه تو کشور خودم کار کنم. الان ویلایی که دیدم مناسب کار من هستش. به چلونیش ماهی 28,000 یورو هستش و با مخارج دیگرش تقریبا میشه ماهی 1,000,000 به پول ایران. یعنی قرار من ماهی 1,000,000 فقط اجاره بدم، جدا از خرید و نوازنده و آشپز و تنظیم کننده و تتو و موزیک و ویدیو. بخورم، بخوابم، موزیک درست کنم، فقط ماهی 2-3 میلیارد جابجا میشه و یک کنسرت 200,000 نفری. فقط یک کنسرت بذارم تو استادیوم آزادی و بلیت 100,000 تومن هم که پاشه میشه 200,000 تا 100,000 تومن، میشه یه چیزی که صفراش ماشین حسابم نکشید، نفهمیدم چی شد. بابت فقط یک کنسرت تو تهران، حالا شیراز و رشت و مشهد و کیش و بقیه رو ولش کن. چطور میشه که یک مملکتی همچین آدمی رو نخواد سر 4 تا فوش مسخره و 4 تا تتو؟ یکم به خودمون بیایم. من این خرجا رو توی کشور دیگه میکنم و کنسرتم هم میذارم بالاخره یه جا، ولی چرا واقعا این پول تو کشور خودمون ساخته و خرج نشه و چرا اشتغال زایی برای مردم خودمون نشه؟ یکی از اظهار نظرها به امیر تتلو توسط ورزشکار ایرانی شهربانو منصوریان صورت گرفت. این سلبریتی در روزهای اخیر کارهای مختلفی برای بیشتر دیده شدن انجام میده. مثلا زمانی که قضیه رفتن رضا رویگری به آسایشگاه در فضای مجازی خیلی بازتاب داشت، خانم منصوریان خیلی سریع برای رفع این مشکل اقدام کرد و اسمش این بار نه به خاطر مقام آوری بلکه برای اقدام انفجاریش در حل این مشکل بر سر زبانها افتاد. این خانم سلبریتی درباره تقاضای امیر تتلو برای برگشت به ایران هم ساکت ننشست و اظهار نظر صریحی در این باره انجام داد. او در حمایت از درخواست این خواننده پاپ و حاشیه ساز ایرانی خیلی مختصر و مفید از مسئولین خواسته تا آنچه تتلو از اونها خواسته رو عملی کنند. اما مخالفت نامحترمانه سلبریتی بزرگ با امیر تتلو. یکی دیگه از کسانی که درباره خبر بازگشت امیر تتلو نظراتی منتشر کرده احمد ایران دوسته. این بازیگر مدت طولانیه که با صحبتاش در مورد سلبریتی های مختلف فضاهای متشنجی رو تو اینستا ایجاد میکنه. بیشک همچین فردی این موضوع رو از دست نمیده و به قول کاربران مجازی به حاشیه ها دامن بیشتری میزنه. احمد ایران دوست در مصاحبه‌ای که اخیراً از او منتشر شده از بیکفایتی امیر تتلو برای برگشت به ایران و سابقه نچندان خوشایند او در زمینه موسیقی صحبت میکنه و از فالوورهای فیک و حتی خرید اونها توسط شخص امیر تتلو اظهار نظر کرده. در ادامه صحبت‌های احمد ایران دوست و اظهار نظر او درباره امیر تتلو رو با هم دیگه میشنویم. از طرف یه آدم سرطانی به اسم مثلا تتل و غلو پقتتلو چی بودم این کجو کله امیر که تتلو. چی؟ امیر تتلو امیر همین آره دیونه. مثلا یه سری اومده بودن حرفایی، مثلا فالووراش آقا این حدود یک سال فالووراش 3,900,000 بود. بعدا من یه پیج اعتراضی گذاشتم، گفتم تو تمام فالوورات فیکه، ساختگیه، چطور این 100 نفر در ظرف این یک سال و نیم تکون نخورده؟ که بعدا گویا پول داده بود براش فالوور اضافه کرده بودن و حالا بماند. ولی خب حالا با هم بحثتون شد که میگید از طرفدارای ایشون ریختن تو خود نه، کسی که بخواد راجع به زنان مملکت ایران صحبت بکنه، راجع به سیستم بخواد صحبت بکنه، وقتی خود شیرینیایی میکنه که مثلا اونور بپذیرنش بهش یه اقامتی بدن داشته باشه، یه آدم چیپه دیگه، یه آدم چیپه. تو هر چقدر حالا صرفا قرار نیستش یه نفر رو 4,000,000 دوست داشته باشن آدم خوبی باشه، یه در امکان داره 80,000,000 هم دوست داشته باشن ولی آدم توهین مغزی باشه. سحر قریشی عزیزم هست، سحرم واقعا سوای اون فضایی که پشتشه، ولی خب سحر دختر واقعا لوتی منشیه، خیلی خوبه، خیلی یارو داریم.
ممنون که تا آخر این ویدیو همراه ما بودین. اگر این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. اگر هم کانال ما رو سابسکرایب ندارید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش هم فعال کنید. منتظر ویدیوهای بعدی ما از کانال یوتیوب پلاس باشید.